سلام، خوش اومدیم به یه قسمت دیگه از روشن دیسکاشن. تو این قسمت می‌خوایم با صفات و پایانه هاشون آشنا بشیم و اینکه چه سوالاتی دارن. در آخر هم با همون صفات و سوالات یک سری جملات ساده می‌سازیم. پس این قسمت رو تا آخر ببینید. خب، صفات انواع مختلفی دارن و معمولا ویژگی‌ها و خصوصیات اسم رو بیان میکنن. البته یه سری چیزهای دیگر رو هم منتقل میکنن ولی خب اینجا بحث تخصصی نمیکنیم. صفات توی زبان روسی مثل ضمایر اشاره و ضمایر ملکی وابسته هماهنگ محسوب میشن و از لحاظ شمار و جنس و حالت با اسمی که بهش وابستن هماهنگ میشن. به همین دلیل پایانه هاشون برامون خیلی مهمه. بریم که یادشون بگیریم. خب این 4 تا پایانه‌ای که می‌بینین بهشون میگیم پایانه‌های صفتی و معمولاً صفت‌ها این پایانه‌ها رو دارن و این هم مثال‌هاش. میتونین ویدیو رو پاز کنین و این مثال‌ها رو برای خودتون بنویسین. همونطور که می‌بینین با عوض شدن اسم ما و بسته به اینکه اسم ما مذکر، مؤنث، خنثی یا جمعه، پایانه صفت ما هم تغییر می‌کنه که با رنگ قرمز می‌بینین. البته اینجا هم یه سری نکات داریم که الان بهش میپردازیم. توی قسمت مربوط به جمع اسامی گفتیم که اگه در پایانه کلمه در پایان اسممون این 3 تا حرف رو داشته باشیم بعدشون ای سخت نمیتونیم بذاریم. توی صفات هم همین قاعده رو داریم. پس پایانه مفرد مذکر و جمعمون که ای سخت توش داشت اگه قبلشون این 3 تا حرف وجود داشته باشن به جای ای سخت از ای نرم استفاده میکنیم و این هم مثال هاش که اون 3 تا حرف با رنگ آبی و پایانه ما با رنگ قرمز مشخص شده به شکل مفرد مذکر و شکل جمع. دقت بکنید. نکته بعد مربوط به این 4 تا حرفه و همونطور که یادتونه بعد از این 4 تا حرف هم یه سخت رو نمیتونستیم بیاریم. به این 4 حرف میگیم همخوان‌های صفیری. تفاوتی که این همخوان‌های صفیری با اون 3 تا حرف قبلی دارن توی اینه که علاوه بر شکل مفرد مذکر و شکل جمع پایانه شکل خنثی هم تغییر میکنه و به جای پایانه او ی پایانه ی میگیره. پس موقع یادداشت کردن این اشکال زیر همخوان صفیری و پایانه هاش خط بکشین. خب تا اینجا پایانه هایی رو یاد گرفتیم که تکیه بر نبودن. سری 4 پایانه های ما پایانه هایی هستند که تکیه میگیرن و همیشه این تکیه روشون قرار داره. یعنی توی اون کلمه هیچ هجای دیگه به جز هجای پایانه تکیه بر نیست. به همین دلیل پایانه های ما به این صورت در میان. برای مفرد مذکر اوی، برای مفرد مؤنث آیا، برای مفرد خنثی اویه و برای شکل جمع ایه یا ایه. تنها نکته‌ای که توی این دسته از صفت‌ها باید یادتون باشه اینه که اگه پایانه تکیه بر بود و قبل از پایانه یکی از 7 همخوان رو داشتیم فقط کافیه توی شمار جمع به جای یه سخت یه نرم بذاریم. پس اگه پایانه ما تکیه بر بود فقط و فقط از این پایانه ها استفاده می‌کنیم. این کلمات رو یادداشت بکنین، بنویسین و تکرار بکنین تا یادتون نره. تا آخر این قسمت یک جمع‌بندی کوچیک هم برای پایانه ها داریم. خب صفت‌هایی که تا الان یاد گرفتیم صفت‌هایی هستند که اصطلاحاً پایانه‌های سخت داشتن. فقط یک دسته دیگه از صفات میمونه که پایانه نرم دارن. این صفات رو باید حفظ بکنیم. مثل بقیه چیزایی که توی زبان روسی باید حفظ بکنیم در کنار قاعده دار بودنشون. خب بریم شکلاشون رو ببینیم. همونطور که می‌بینیم پایانه‌ها به این صورتن. برای شکل مفرد مذکر یه نرم و یک کراtka. برای شکل مفرد مؤنث یا برای شکل مفرد خنثی یه و برای شکل جمع یه نرم و یه. همونطور که میبینین پایانه ها همشون نرم شدن. خب جمع‌بندی پایانه های ما به این صورته. برای اینکه بیشتر مفهوم باشه و کمتر قاطی بکنیم پایانه ها رو به 3 دسته تقسیم کردم. دسته اول پایانه های سخت بدون تکیه، دسته دوم پایانه های سخت با تکیه و دسته سوم پایانه های نرم. اینا رو یادداشت بکنین و سعی کنین صفاتی که کار کردیم و با همین پایانه ها دوباره برای خودتون بنویسین بدون کمک. خب حالا میریم سراغ بخش سوالات مربوط به صفاتمون و جمله سازی. صفات هم مثل بقیه وابسته‌های هماهنگی که تا الان یاد گرفتیم 4 تا شکل دارن. مفرد مذکر، مفرد مؤنث، مفرد خنثی و شکل جمع و به این صورت هم هستن. اگه اسم ما مذکر باشه شکل کاکوی، اگه مؤنث باشه کاکایا، اگه خنثی باشه کاکویه و اگه جمع باشه کاکیه.
همونطور که میبینین سوالات مربوط به صفات ما دقیقاً شبیه به سوالات مربوط به ضمایر اشاره است. تنها تفاوتی که میتونیم بگیم توی معناست که توی فارسی ما سوال مربوط به ضمایر رو میگیم کدوم و سوال مربوط به صفات میشه چه یا چطور. پس какой дом میشه چه خونه‌ای، چطور خونه‌ای. какая книга چه کتابی. какое пальто چه پالتویی، چطور پالتویی. какие очки چه عینکی، چطور عینکی. صورت دوم سوالاتی که میتونیم بسازیم با استفاده از اسم اشاره это است که از لحاظ ساختاری کاملتر نسبت به جملات قبلمون. какой это дом این چطور خونه ایه، این چه خونه ایه. большой بزرگ به معنای خونه بزرگیه که توی روسی فقط از یک کلمه استفاده میکنیم، کلمه ای که فقط مورد پرسش قرار گرفته، چطور. و جواب کاملترمون это большой дом این خونه بزرگیه. какая это книга این چطور کتابیه. хорошая خوبه. это хорошая книга این کتاب خوبیه. قبلا نمیتونستیم هیچ کدوم این جملات رو بسازیم، بعد یاد گرفتیم بگیم это dom، بعد گفتیم که это мой dom و حالا هم это большой dom. جمله بعدی که میتونیم بسازیم و میذارمش به عهده شما که توی بخش کامنت ها برام بنویسین اینه که بگین این خونه بزرگ منه، یعنی باید ضمیر ملکی مال من رو اونجا اضافه بکنید. خب این هم از این قسمت. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و ازش استفاده کرده باشین و تمام مطالبش رو تک تک یادداشت کرده باشین تا بتونین بعداً تمرین بکنین. توی قسمت بعد میبینمتون. شاد و سلامت باشین. یا حق.